وزارت ورزش و جوانان ایران یک وبسایت را راه‌اندازی کرد که برای جوانهای مجرد کشور در پیدا کردن همسفر زندگی مساعدت میکند. مقامات تاکید میکنند که این وبسایت در دایره اخلاق و آداب اسلامی تهیه شده میخواد در برپا شدن عائله 11,000 جوان مجرد کشور مساعدت کند. در وبسایت نو عکس جوانها نشر نمیشود، ولی جوانهای مجرد میتوانند معلومات درباره خود در اینجا نشر کنند تا که با کمک مشاوران آنها به خود یک دوست زندگی پیدا کرده توانند. و حالا در صحبت با ما همکارم از رادیو فردا فهیمه خیزر حیدری است. سلام فهیمه، بگویید از روی خبرهای نشر شده ویژگی فعالیت این وبسایت از چی عبارت است؟ سلام میکنم به شما همراهان این برنامه. این وبسایت در حقیقت شاید اولین و مهمترین ویژگیش این باشه که یک راهکاری است که خود یک نهاد دولتی برای بررسی موضوع ازدواج و آشنایی جوانان در نظر گرفته، چون پیش از این تعداد زیادی از این وبسایت ها در ایران فعالیت میکردند. خود سازمان ملی جوانان که الان تبدیل شده به وزارت ورزش و جوانان و این پیشنهاد رو مطرح میکنه گفته که ما 350 وبسایت رو که فعال بودن در این زمینه بررسی کردیم، دیدیم که اینها به گفته نهادهای دولتی مغایر هستند با ارزش‌های اسلامی جامعه که حکومت در ایران تمایل داره اونها رو تبلیغ بکنه. بنابراین مهمترین ویژگی این وبسایت الان این هست که نشون میده خود دولت و خود حکومت و کارشناسانش به این نتیجه رسیدند که بحث ازدواج جوانان باید یک ساماندهی غیر از نهادهای سنتی براش در نظر بگیرن که دیگه در ایران میتونیم بگیم به طور کلی پاسخگو نیست، چون ایران یک جامعه جوانه و یک جامعه جوان یعنی یک جامعه که تجربه گراست، بیشتر تجربه میکنه. در نتیجه خیلی مسئولان نگران هستند از اینکه آمار ازدواج در ایران بین جوانان کاهش پیدا کرده و این یک راهی است که فکر میکنن که مرتبط هست با جهان مدرنی که جوانان ایرانی بیشتر رو میشناسن و به همین دلیل خودشون اومدن و ابتکار به خرج دادن که حالا بتونن از طریق این وبسایت جوانان رو تشویق بکنن به ازدواج. پس تا کجا تأسیس چنین یک وبسایت جوابگوی ایدئولوژی اخلاقی رژیم اسلامی در ایران بوده میتواند؟ بله همینطوره. ببینید حکومت میخواد یک راههایی پیدا بکنه میان سنت و مدرنیته. سنت اون بخشی از جامعه ایرانی است، بخشی از مسئله ایرانه که حکومت اون رو بیشتر در واقع مذهب و سنت رو نمایندگی میکنه. مدرنیته اون بخشی است که جوانان ایرانی اون رو نمایندگی میکنن. البته باید بگم که عمده مردم در ایران به هر حال اعتقادات مذهبی و سنتی دارن، ولی نسل جوان نسلی است که پیشرو میخواد تجربه کنه و شکل‌های جدیدی از زندگی رو امتحان کنه، از جمله اینکه ازدواج نکنه و روابط آزادتری رو تجربه بکنه دست کم تا یک سنی. و حکومت به این فکر افتاده که بتونه بین این سنت و مدرنیته راهی پیدا بکنه، پلی بزنه و یکی از راههایی که بهش فکر کرده این هست که مثلا چنین وبسایتی رو اندازی بکنه، همونطور که شما گفتید افراد همدیگر رو نبینن، بلکه مشاوران یا اشخاصی که بزرگتر یا معتمد ازشون نام برده میشه، اینها وظیفه پل زدن بین این مثلا جوان دختر و پسر رو به عهده بگیرن. و خب این کمی مغایر هست با حقیقتی که در جامعه ایران وجود داره، در خیابون‌های تهران مثلا وجود داره، چون جوانان به راحتی با هم آشنا میشن و نیازی به یک چنین کاتالیزوری ندارن. تشکر. به سوال‌های ما خبرنگار رادیو فردا فهیمه خیزر حیدری پاسخ داد.